ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان گرامی، در محفل پیشین قصه به پسران ناپاکرای خود پاسخ فریدون را شنیدید. سلم و تور چون قصد فریدون را دریافتند با لشکری گرانی از جیهون گذشتند. فریدون از این آگهی یافت و منوچهر را به جنگ آنها فرستاد. در این جنگ تور از دست منوچهر کشته شد و سرش را به سان سر ایرج پیش فریدون آوردند. بیامد فرستاده شوخ روی، سری تور بنهاد در پیش اوی. فرستاده شد با رخی پر ز شرم، دو چشم از فریدون پر از آبی گرم. که فرزند هرچند پیچد ز دین، بسوزد به مرگش پدر همچنین. منوچهر از کارزار به فریدون فتحنامه فرستاد. فریدون شه بر منوچهر بر، همه آفرین خواند از دادگر. و اینک دوام گفتار. گرفتن قارن دژ الانان را. به سلم آگهی رفت از این رزمگاه، و از آن تیرگی کندر آمد به ماه. پسی پشتش اندر یکی حصن بود، برآورده سر تا به چرخی کبود. چنان خواست کاید بدان حصن باز، که دارد زمانه نشیب و فراز. پس آنگه منوچهر از آن یاد کرد، که گر سلم پیچید روی از نبرد، الانان دژش باشد آرامگاه. سزد گر بروبر بگیریم راه. که گر حصن دریا شود جای او، کسی نگسلاند زبون پای او. یکی جای دارد سر اندر سحاب، به چاره برآورده از قعر آب. نهاده ز هر چیز گنجی بجای، فکنده برو سایه پری همای.
مرا رفت باید بدین چاره زود، رکاب و اینان را باید بسود. چو اندیشه کردم به قارن بگفت، کجا بود آن رازها در نهفت. چو قارن شنید آن سخنها ز شاه، چنین گفت که مهتری نیک خواه. اگر شاه بیند ز جنگاوران، به کهتر سپارد سپاه گران. در چاره او بگیرم به دست، که از آن راه جنگ است و زان راه جست. بباید درفشی همایون شاه، هم انگشتری تور با من براه. بخواهم کنون چاره ساختن، سپه را به حصن اندر انداختن. شبم من همکنون بدین تیره شب، بر این راز بر هیچ مگشای لب. گزیده از نامآوران 6000، همه کار دیده گهی کارزار. همه نامداران پرخاش جوی، ز خشکی و دریا نهادند روی. سپه را به شیروی بسپرد و گفت، که من خویشتن را بخواهم نهفت. شوم سوی دیژبان به پیغمبری، نمایم بدو مهر انگشتری. چو در دیژ شوم برفرازم درفش، درفشان کنم تیغ‌های بنفش. شما روی یک سر سوی دیژ نهید، چو من برخروشم کشید و دهید. سپه را به نزدیک دریا بماند، به شیروی شیراوژن و خود براند. بیامد چون نزدیک دیژ در رسید، سخن گفت و دیژدار مهرش بدید. بدو گفت که از نزد تور آمدم، نفرمود تا یک زمان دم زدم. مرا گفت شب سوی دیژبان بگوی، که روز و شب آرام و خوشی مجوی. تو با او به نیک و به بد یار باش، نگهبان دیژ باش و بیدار باش. گر آید درفشی منوچهر شاه، سوی دیژ فرستد همی با سپاه. شما یار باشید و نیرو کنید، مگر کان سپاه ورا بشکنید. چو دیژبان چنین گفته ها را شنید، همان مهر انگشتری را بدید. همانگه در دیژ گشادند باز، بدید آشکارا ندانست راز. نگر تا سخنگوی دهقان چه گفت، که راز دل آن دید کو دل نهفت. مرا و تو را بندگی پیشه باد، ابا پیشمان نیز اندیشه باد. به نیک و به بد هرچه شاید بودن، بباید همین داستان ها زدن. چو دیژدار با قارنی رزم جوی، یکایک به باران نهادند روی. یکی بدسگال و یکی ساده دل، سپهبد به هر چاره آماده دل. به بیگانه بر مهر خویشی نهاد، بداد از گزافه سر و دیژ به باد. چنین گفت با بچه جنگی پلنگ، که ای پرهنر بچه تیز چنگ. ندانسته در کار تندی مکن، بیندیش و بنگر ز سر تا به بن. و گفتار شیرین بیگانه مرد، به ویژه به هنگام ننگ و نبرد. پژوهش نمای و بترس از کمین، سخن هرچی باشد به ژرفی ببین. نگر تا یکی مهتری تیز مغز، پژوهش چنان نمود در کار مغز. ز نیرنگ دشمن نکرده هیچ یاد، حصاری بدان گونه برباد داد. چو شب روز شد قارن رزمخواه، درفشی برافراخت چون گیرد ماه. خروشید و بنمود یک یک نشان، به شیروی و گردان گردن کشان. چو شیروی دید آن درفشی کیان، همی روی بنهاد زی پهلوان. دری حصن بگرفت و اندر نهاد، سران را ز خون بر سر افسر نهاد. به یک دست قارن به یک دست شیر، به سر بر ز تیغ آتش و آب زیر. چو خورشید بر تیغ گنبد رسید، نه آیین دیژ بود نه دیژبان پدید. یکی دود دیدی سر اندر سحاب، نه دیژ بود پیدا نه کشتی بر آب. درخشیدن آتش و باد خواست، خروشی سواران و فریاد خواست. چو خورشید تابان ز بالا بگشت، همان دیژ نمود و همان پهن دشت.
بکشتند زیشان 12,000. همه دود از آتش برآمد چو خار. همه روی دریا شده قیرگون، همه روی صحرا شده رود خون. تاخت کردن کاکوی نبیره ضحاک. از آن جایگه قارنی رزمخواه بیامد به نزد منوچهر شاه. به شاه نوائین بگفت آن چی کرد و از آن گردشی روزگار نبرد. برو بر منوچهر کرد آفرین که به تو مباد اسب و کوپال و زین. تو زیدر برفتی بیامد سپاه، نوائین یکی نامور کینه خواه. نبیره سپهدار ضحاک بود، شنیدم که کاکوی ناپاک بود. یکی تاختن کرد با 100,000، سوارانی گردنکش و نامدار. بکشت از دلیران ما چند مرد، که بودند شیران روزی نبرد. یکی دیو جنگیش گویند هست، گهی رزم ناباک و بازور دست. هنوز اندر آورد نفسودمش، به گرز دلیران نپیمودمش. من اکنون به هوش دل و پاک مغز، یکی چاره سازم بر این کار نغز. از این پس سوی ما زیدش هوخت گنگ، چو کاکوی بیمایه ناید به جنگ. بدو گفت پس نامور شهریار، که دل را بدین کار غمگین مدار. تو خود رنجه گشتی بدین تاختن، سپه بردن و کینه را ساختن. کنون گاه جنگ من آمد فراز، تو دم برزنی گرد گردن فراز. بگفتین و آواز شیپور و نای، برآمد همیدون ز پرده سرای. دهاده خروش آمد و دار و گیر، هوا پر کرگس شد از پر تیر. سپهدار کاکوی برزد غریو، به میدان برآمد به کردار دیو. منوچهر آمد ز لشکر برون، یکی تیغ هندی به چنگ اندرون. ز هر دو غریوی برآمد چکو، بدرید و گشتند ترسان گروه. تو گفتی دو پیلند هر دو ژیان، گشاده به کین دست و بسته میان. یکی نیزه زد بر کمربند شاه، که جنبید بر سرش رومی کلاه. زره تا کمربند او بردرید، ز آهن کمرگاهش آمد پدید. یکی تیغ زد شاه بر گردنش، همه چاک شد جوشن اندر تنش. دو جنگی بر این گونه تا امروز، که گشت از برش هور گیتی فروز. همه چون پلنگان برآویختند، همه خاک با خون برآمیختند.
چو خورشید بر چرخ گردان بگشت، از اندازه آویزشان درگذشت. دلی شاه بر جنگ برگشت تنگ، بیفشرد ران و بیازید چنگ. کمربندی کاکوی بگرفت خار، زیزین برگرفت تانتنی پیلوار. بینداز خسته بران گرم خاک، به شمشیر کردش برو سینه چاک. شد آن مرد تازه ز تیزی به باد، چنان روز بد را ز مادر بزاد. گریختن سلم و کشته شدن او به دست منوچهر. چو کشته شد پشت خاور خدای، شکسته شد و دیگر آمد رای. تهی شد ز کینه سری کینه دار، گریزان همی رفت سوی حصار. چون نزدیکی ژرف دریا رسید، نشانی یک چوب کشتی ندید. پس اندر سپاه منوچهر شاه، دمان و دنان برگرفتند راه. چنان شد ز بس کشته و خسته دشت، که پوینده را راه دشوار گشت. پر از خشم و پرکینه سالار نو، نشست از بری چرمه تیز رو. بیفگند برگستوان و بتاخت، به گردی سپه چرمه اندر نشاخت. رسیدانگه تنگ در شاه روم، خروشید کی مردی بیداد شوم. بکشتی برادر ز بهر کلاه، کلاه یافتی چند پویی براه. کنون تاجت آوردم شاه و تخت، به بار آمدان خسروانی درخت. ز تاجی بزرگی گریزان مشو، فریدونت گاه بیاراست نو. درختی که بنشاندی آمد به بار، بیابی همکنون برش در کنار. گرش بار خار است خود کشته ای، وگر پرنیان است خود رشته ای. همی تاخت اسپ در این گفتگوی، یکایک به تنگی رسیدن دروی. یکی تیغ زد زود بر گردنش، بدو نیمه شد خسروانی تنش. بفرمود تا سرش برداشتند، به نیزه به ابر اندر افراشتند. بماندند لشکر شگفت اندروی، از آن زور و آن بازوی جنگ جوی. همه لشکری سلم همچون رمه، که بپراکند روزگاری دمه. گرفتند بیره گروه ها گروه، پراکنده در دشت و در غار و کوه. یکی پرخیرت مرد پاکیزه مغز، که بودش زبان پر ز گفتار نغز. بگفتند تازی منوچهر شاه، شود گرم و باشد زبانی سپاه. بگوید که ما سر به سر کهتریم، زمین جز به فرمان تو نسپریم. گروه خداونده چارپای، گروه خداوند کشت و سرای. نبود ما بدین کی نگه دستگاه، ببایست رفتن به فرمان شاه. سپاه بدین رزمگاه آمدیم،
نه بر آرزو کینه خواه آمدیم. کنون سر به سر شاه را بنده ایم، به فرمان رایش سر افگنده. گرش رای کین است و خون ریختن، نداریم نیروی آویختن. سران یکسره پیش شاه آمدیم، همانا همه بیگناه آمدیم. براند هر آن کام کو را هواست، بر این بیگنه جان ما پادشاست. بگفت این سخن مرد بسیار هوش، سپهدار خیره بدو داد گوش. چنین داد پاسخ که من کام خویش، به خاک افگنم برکشم نام خویش. هر آن چیز کان از ره ایزدی است، همه راه اهریمن است و بدی است. سراسر ز دیدار من دور باد، بدی را تنی دیو رنجور باد. شما گر همه کینه داری منید، وگر دوست دارید یاری منید. چو پیروزگر دادمان دستگاه، گنهگار شد رسته با بیگناه. کنون روزی داد است و بیداد شد، سران را سر از کشتن آزاد شد. همه مهر جویید و افسون کنید، ز تن آلت جنگ بیرون کنید. خردمند باشید و پاکیزه دین، از آفت همه پاک و بیرون ز کین. به جای کتان هست آباد بوم، اگر تور اگر چین اگر مرزی روم. همه نیکویی بادتان پایگاه، بر روشن روان بادتان جایگاه. همه مهتران خواندند آفرین، بر آن نامور مهتری راستین. خروش برآمد ز پرده سرای، که ای پهلوانان فرخنده رای. از این پس به خیره مریزید خون، که بختی جفا پیشگان شد نگون. وز آن پس همه جنگ جویان چین، یکایک نهادند سر بر زمین. همه آلتی لشکر و ساز جنگ، ببردند نزدیک پوری پشنگ. برفتند پیشش گروه ها گروه، یکی توده کردند برسان کوه. چی از جوشن و ترگ و برگستوان، چی کوپال و چی خنجری هندوان. سپهبد منوچهر بنواختشان، به اندازه بر پایگه ساختشان. فرستادن سر سلم را به
مرو را سپرد. یکی نامه بنوشت نزد نیا، چه از جنگ و از چاره و کیمیا. نخست آفرین کرد بر کردگار، دگر یاد کرد از شه نامدار. سپاس از جهاندار پیروزگر، کزوی است نیرو و فر و هنر. همه نیک و بد زیر فرمان اوست، همه دردها زیر درمان اوست. کنون بر فریدون از او آفرین، خردمند و بیدار شاه زمین. نماینده رازهای نهان، فروزنده تاج و تخت مهان. گشاینده بندهای بدی، همش رای و هم فره ایزدی. کشیدیم کین از سواران چین، گشادیم بر جان ایشان کمین. به نیروی شاه آن دو بند گران، گشادیم بر دست افسونگران. سرانشان بریدم به شمشیر کین، بشستم به پولاد روی زمین. نماندم به گیتی یکی کینه ور، به فر فریدون پرخاشگر. من اینک پس نامه بر سان باد، بیایم کنم هرچه رفته است یاد. سوی دش فرستاد شیروی را، جهان دیده گرد جهانجوی را. بفرمود کان خواسته برگرای، نگه کن چه باید همان کن برای. به پیلان گردنکشان خواسته، ببر تا در شاه ناکاسته. بفرمود تا کوس رویین و نای، برآمد ز دهلیز پرده سرای. سپه را ز دریا به هامون کشید، ز چین دش سوی آفریدون کشید. چو آمد به نزدیک تمیشه باز، نیا را به دیدار او بود نیاز. برآمد ز در ناله کرنای، سراسر بجنبید لشکر ز جای. همه پشت پیلان به پیروزه تخت، بیاراست سالار بیدار بخت. همه مهد زرین به دیبای چین، به گوهر بیاراسته همچنین. ز هر گونه گونه درفشان درفش، جهانی شده سرخ و زرد و بنفش. ز دریای گیلان چو ابر سیاه، دمادم به ساری رسید آن سپاه. به زرین ستام و به زرین کمر، به سیمین رکاب و به زرین سپر. ابا گنج و پیلان و با خواسته، پذیره شدن را بیاراسته. چو آمد به نزدیک شاه و سپاه، فریدون پیاده بیامد به راه. همه گرد مردان چو شیر یله، ابا طوق زرین و مشکین کله. پس پشت شاه اندر ایرانیان، دلیران و هر یک چو شیر ژیان. به پیش سپاه اندرون پیل و شیر، پس ژنده پیلان یلان دلیر. درفش فریدون چو آمد پدید، سپاه منوچهر صف برکشید. پیاده شد از اسب سالار نو، درختی نوآیین پر از بار نو. زمین را ببوسید و کرد آفرین، بران تاج و تخت و کلاه و نگین. فریدون بفرمود تا برنشست، ببوسید و بسترد رویش به دست. بیامد به گاه و فرستاد کس، بر سام نیرم که زود آی بس. که سام آمده بود ز هندوستان، به فریاد آن رزم جادوستان. بیاورد چندان زر و خواسته، ابا آنکه زو شاه بد خواسته. ز دینار و گوهر هزاران هزار، که آن را مهندس نداند شمار. چو آمد به نزدیک شاه جهان، ثنا کرد بر شاه پیر و جوان. چو او را بدیدش جهان شهریار، نشاندش بر خویشتن نامدار. به سام این چنین گفت شاه کهن، که ای نامور مهتر انجمن.
پسر شد مرا روز و چندین گذشت، سپهر از بر چرخ گردان بگشت. کنون چنبری گشت سرو سهی، نماند به کس روزگار بهی. درختی که سر برکشد ز انجمن، مرو را رسد تاج و تخت کهن. سپردم بگفت این نبیره تو را، که من رفتنی گشتم زین سرا. تو او را به هر کار شو یارور، چنان کن که از تو نماید هنر. گرفتن سبک دست شاه جهان، بدادش به دست جهان پهلوان. پس آنگه سوی آسمان کرد روی، که ای دادگر داور راستگوی. تو گفتی که من دادگر داورم، به سختی ستم دیده را یاورم. همم داد دادی و هم داوری، همم تاج دادی هم انگشتری. همه کامها دادیم ای خدای، مرا برکنون سوی دیگر سرای. از این بیشتر اندر این جای تنگ، نخواهم که دارد روانم درنگ. سپهدار شیروی با خواسته، به درگاه شاه آمد آراسته. ببخشید آن خواسته بر سپاه، چو 10 روز بد مانده از مهر ماه. بفرمود پس تا منوچهر شاه، نشست از بر تخت زر با کلاه. به دست خودش تاج بر سر نهاد، بسی پند و اندرس ها کرد. اندر مردن فریدون. چو آن کرده شد روز برگشت و بخت، بپژمرد برگی کیانی درخت. کرانه گزید از سری تاج و گاه، نهاده بری خود سری آن 3 شاه. همی هر زمان زار بگریستی، و دشواری اندر همی زیستی. بنوحه درون هر زمان بزار، چنین گفتی آن نامور شهریار. که برگشت و تاریک شد روزی من، از آن 3 دل افروز دلسوزی من. بزاری چنین کشته در پیش من، به کینه به کامی بداندیشی من. هم از بدخویی هم ز کرداری بد، بر روی جوانان چنین بد رسد. نبردند فرمان من لاجرم، جهان گشت بر هر 3 برنادژم. پر از خون دل و پر ز گریه دروی، چنین تا زمانه سر آمد بر اوی. فریدون بشد نام از او ماند باز، برآمد بر این روزگاری دراز. همه نیک نامی بود و راستی، چه کرده پسر سود از کاستی. منوچهر بنهاد تاجی کیان، ببستش به زنار خونین میان. بر آیین شاهان یکی دخمه کرد، چه از زر سرخ و چه از لاژورد. نهادند زیر اندرش تخت عاج، بیاویختند از بری عاج تاج. به پدرود کردندش رفتند پیش، چنان چون بود رسم آیین کش. دری دخمه بستند بر شهریار،
شدم ارجمند از جهان خوار و زار. منوچهر یک هفته با درد بود، دو چشمش پرآب و دروغ زرد بود. یکی هفته با سوگ بود شهریار، از او شهر و بازارها سوگوار. جهانا سراسر فسوسی و باد، جهانا سراسر فسوسی و باد. به تو نیست مردی خردمند شاد. یکایک همی پروریشان بناز، چی کوتاه عمرو چی عمری دراز. چو مرداده را باز خواهی ستد، چی غم گر بود خاک آن در گسد. اگر شهریاری و گر زیر دست، چو از تو جهان این نفس را گسست. همه درد و خوشی تو شد چو خواب، به جاوید ماندن دلت را متاب. خنک آن کز او نیکویی یادگار، بماند اگر بنده یا شهریار.
شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی.